این آب که خشک شد این را ارض واحد قرار داد. ثم فتقها، بعد این زمین را، ارض واحده را پاره پاره کرد، 7 زمین قرار داد. فی یومین، فی الاحد و الاثنین، در 2 روز، در روز یکشنبه و دوشنبه. خلق الارض على حوت، پس ارض را به خداوند متعال خلق کرد بر ماهی. والحوت هو النون الذي ذكره في القرآن الكريم، و حوت همون نونی است. و النون اذ ذهب مغاضبا، نون به معنای ماهی است. نون در قرآن کریم به معنای ماهی. و اینها در زید آیه کریمه سوره قلم، نون والقلم ما یسطرون، میگن این نون همون ماهیه. خدا به همون ماهی که روی زمین روی اون قرار گرفته و اون ماهی قسم خورده. متوجه هستید؟ و النون ذكره في القرآن، نون والقلم والما يسطرون. والحوت في الماء، والماء على ظهر صفا، والصفات على ظهر ملك، والملك على صخرة، والصخرة في الريح. بله، ماهی در این ماهی که زمین بر او قرار گرفته، این ماهی خود